اونایی که رأی ندادن مرفه بی‌دردن. 60% جامعه ما مرفه بی‌درده. یه وجدان بیدار توی یه گردان بیمار. فکر ما خوشمون میاد مملکتمون انگشت نوا بشه تو جهان، گذرناممون ضعیف‌ترین های جهان باشه. من صدا سن نسلم. رفتیم توی کشور حاشیه خلیج فارس، بابا اینا علوفه شطورشون از ما میبردن. تو کشور تو 40 سال پیش خودم ساختم. 40 سال پیش، نه 4000 سال پیش. اون زمان که بودیم مهد فرهنگ و هنر، باده های پدراتون رو درخت بودن. علوفه نداشتن تو کشورشون، علوفه‌شون رو ما صادر میکردیم، ژیان واسه شون صادر میکردیم. همین کشور رفتیم اونجا کار کنیم، یه حساب بانکی نمیتونیم باز کنیم. پدرمون رو در آوردن فقط چون ایرانیم. من میگه شما با خودتون چیکار کردین؟ احتیاجی ما به شما نداریم. مال ژاپنه، همه تهران رو میشناسید. بله یه روزی ما به شما راستم میگه. خب چه احتیاجی ما داریم به شما؟ ولی بعد دیست بدونی وقتی تب خاک بودی ما داشتیم